درود به شما دوستان عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من پرستش هستم و قراره توی این آموزش بهتون بافت این کلاه زیبای تابستونی رو با نخ رافیا آموزش بدم. بافت این کلاه خیلی راحت و آسونه. مطمئنم از بافتش لذت میبرید و از این کلاه برای خودتون میبافید. با من همراه باشین تا آموزش 0 تا 100 این کلاه رو بهتون یاد بدم. قبل از هر چیزی ازتون میخوام اگر تا حالا عضو کانالمون نشدین با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال بشین تا از ویدیوهای جدید استفاده کنید. من این کلاه رو با نخ رافیا میبافم. حدوداً 200 گرم نخ رافیا برای این کلاه احتیاج داریم. شما میتونید با مدل‌های دیگه نخ رافیا هم این کلاه رو ببافید. من از مدل تابیده استفاده کردم چون این مدل نخ ایستایی خیلی خوبی برای کلاه داره. قلابی که من استفاده کردم شماره 4 هستش. اگر که شل میبافید میتونید از قلاب شماره 3.5 هم استفاده کنید. برای شروع اول به شکل توی ویدیو یک دونه حلقه جادویی ایجاد میکنم. نخو میندازم دور انگشتم. 2 تا نخ ایجاد میشه. قلابو از نخ اولی و بعد از نخ دومی عبور میدم و یک دونه زنجیره میزنم. نکته مهمی که برای بافت با نخ رافیا وجود داره اینه که اصلاً نباید شل ببافین وگرنه ایستایی کلاهتون زشت میشه. سعی کنید که یک مقدار دستتون رو سفت بگیرین تا بافت کلاهتون زیبا بشه. قلاب رو وارد حلقه میکنم و یک دونه پایه کوتاه میزنم. داخل این حلقه جادویی رو ما باید 8 تا پایه کوتاه ببافیم. تا جایی که میشه سعی کنید که پایه هاتون یک دست و یک اندازه بافته بشه و تا آخر این رو در نظر داشته باشید که اصلا دستتون رو شل سفت نکنید و ترجیحاً بافتتون یک مقدار سفت باشه. من بافت پای کوتاه هم رو تکمیل کردم. نخ کوتاه‌تر رو تا حدی میکشم که سوراخ وسط حلقه جادوی من کاملا جمع بشه. حتما از مارکر استفاده کنید. نکته‌ای که برای گردبافی این بافت وجود داره، ما قراره بافت گردبافیمون رو به صورت حلزونی انجام بدیم. ما اینجا دیگه اتصال رج به رج یا اتصال مخفی نداریم. از اولین زنجیره‌ای که میبینیم بافت رج دوممون شروع میشه. من قلاب رو وارد زنجیره اول میکنم و به این شکل رج دومم شروع میشه. اتصال دیگه نمیزنم. از رج اول شروع میکنم. قلاب رو وارد زنجیره اول میکنم. نخ میگیرم و پایه کوتاه میزنم. توی این ردیف یا توی این رج ما تعداد پایه هامون رو 2 برابر میکنیم و زیر هر کدوم از زنجیره ها 2 تا پایه کوتاه میبافیم. تعداد پایه های من توی این قسمت 16 تا پایه کوتاه هستش. بافتم و تا انتها ادامه میدم و تا زمانی که به جای مارکر برسم بافتم رو تکمیل میکنم. بافت این رجم تکمیل شد. من 16 تا پایه کوتاه دارم. همینطور که میبینید
تا قبل از رسیدن به مارکر من پای کوتاهمو تکمیل کردم. قسمتی که مارکر گذاشتم رج جدیدم شروع میشه. این خیلی نکته مهمیه که اگر رعایت نکنید گرد بافیتون زیبا نمیشه و حالت حلزونی نداره. میخوام رج بعدی رو شروع کنم. مارکر رو جدا میکنم و جایی که مارکر بود رو شروع میکنم به بافت 2 تا پایه کوتاه. اینجا ما تعداد یک دونه رو اضافه میکنیم یا یکی رو افزایش میدیم برای اینکه گردبافیمون بزرگتر بشه. دوباره همونجا یک دونه دیگه پایه کوتاه میزنم. 1 2. ما اینجا 2 تا پایه کوتاه داریم. بعدی یکی میشه و بعدیش هم 2 تا میشه. این کار تا انتها ادامه میدم تا 24 تا پایه کوتاه داشته باشم. زنجیره بعدی یک دونه پایه کوتاه و زنجیره بعدیش زیر همون زنجیره 2 تا پایه کوتاه میبافم. بافتم و به همین شکل تا انتها ادامه میدم. بافتم و تکمیل کردم و 24 تا پایه کوتاه دارم. دوباره رسیدم به قسمتی که علامت زدم و الان باید شروع کنم به افزایش پایه هام. زنجیره اول رو 2 تا پایه کوتاه می بافم. 1 علامت میزنم. حتما شما هم علامت بزنید که انتها و ابتدای رجتون رو گم نکنید. و 2 تا پایه کوتاه کنار هم دیگه و 2 تا تکیب بعدش میزنم. زنجیره بعدی 1 دونه پایه کوتاه و زنجیره بعدیشم 1 دونه پایه کوتاه. این پترن رو تا انتها ادامه میدم. بافت ردیف چهارم یا رج چهارم هم تموم شد. من اینجا 32 تا پایه کوتاه دارم. دوباره رسیدم به قسمت مارکر و الان باید شروع کنم به بافت پایه کوتاه. یه نکته که اینجا هستش برای که ما بتونیم گرد بافیمون رو تمیز و مرتب دراریم و حالت چند ضلعی پیدا نکنه، من اولین زنجیره رو 1 دونه این دفعه پایه کوتاه میزنم. به عبارتی من اینجا اول 3 تا پایه کوتاه تکی میزنم و بعد 2 تایی رو اضافه میکنم. 1 بعدی رو میبافم. از زیر زنجیره قلاب رو وارد میکنم. 2 و بعدی سومی. 3 تا تک زدم اول و بعد 1 دونه 2 تایی. بعد از اینکه 2 تا پای کوتاه همو کنار هم دیگه بافتم، دوباره 3 تا پای کوتاه تکی می بافم و بعد دوباره 1 دونه 2 تایی. این پترن تا انتها تکرار میشه.
رجم رو تکمیل کردم. کل پای کوتاهای من اینجا 40 تا هستش. حتما شمارش رو انجام بدین که اشتباه نبافین. دوباره مارکر رو جدا میکنم. این دفعه دوباره از 2 تا پای کوتاه شروع میکنم. اولی و دومی رو میزنم و 4 تا پای کوتاه تک میبافم و بعد دوباره 2 تا پای کوتاه میزنم کنار هم. بچه‌ها اصلا فراموش نکنید که مارکر رو نزنید یه وقتی ها. حتما مارکر رو بزنید که اشتباه نکنید. 4 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 3 و 4. و آخری رو هم 2 تا میبافم. دوباره تعداد یکیامو میشمارم به 4 تا رسید. 2 تا پای کوتاه کنار همدیگر رو میزنم. این پترن رو من تا انتها تکمیل میکنم. خب بافت من تکمیل شد. 48 تا پای کوتاه دارم. اگر دقت کنید بافت من یک حالت چین چینی داره. یک رج بدون افزایش 48 تا پایه کوتاه می بافم. این کار رو انجام دادم تا گرد بافی من تمیز باشه و به داخل جمع نشه. خب میخوام ردیف بعدی رو شروع بکنم. اولی رو یک دونه پای کوتاه میزنم. مارکرم رو میزنم. و بعد 4 تا پای کوتاه دیگه میزنم که همشون تکی هست. تو این رج من با 5 تا پای کوتاه تکی شروع کردم و آخری رو 2 تا پای کوتاه زدم. بافتم و تا جایی که 5 تا پای کوتاه بشه تکمیل میکنم. 1 2 3 4 5. من 5 تا پای کوتاه تکی بافتم و آخری رو 2 تا پای کوتاه میزنم. دوباره 5 تا پای کوتاه تکی و بعد 2 تا پای کوتاه کنار هم دیگه. بافتم و تا انتها تکمیل میکنم. توی این ردیف من 56 تا پایه کوتاه دارم. ردیف بعدی رو میخوام شروع بکنم. مارکر رو جدا میکنم. اولین زنجیره رو 2 تا پایه کوتاه میزنم. و بعد از اینکه 2 تا پایه کوتاه همو زدم 6 تا پایه تکی میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا پای کوتاه تکی بافتم. آخرین زنجیره رو 2 تا پای کوتاه می بافم. و دوباره همین پترن رو تکرار می کنم و 6 تا پای کوتاه تکی و یک دونه پای کوتاه جفتی که کنار هم دیگه میشه. بافتم و تا انتها تکمیل می کنم. خب دوستان من بافتم و تکمیل کردم. اینجا من 64 تا پایه کوتاه دارم. اگر دقت کنید یه مقدار بافت من حالت چینچینی شده و اگر که ادامه بدم به سمت داخل جمع میشه. ردیف بعدی رو هم من بافت تک میزنم و افزایش نمیدم. تو این ردیف من دوباره 64 تا پایه تکی دارم. از گرد بافیمون فقط یک رژه دیگه مونده. اولین پایه رو من تک میزنم و بعدش 6 تا پایه تک یا به عبارتی کلاً 7 تا پایه تکی و بعد از اینکه پایه های تکیم تکمیل شد یک دونه پایه جفتی کنار همدیگه میبافم.
بازم تاکید میکنم که حتما پایه هاتون رو بشمارید که کم و زیاد نبافته باشید. گرد بافی کلاهتون مهمترین قسمته که اگر تمیز بافته نشه باعث میشه که ایستایی کلاهتون اصلا خوب نباشه. بافتم و تا انتها تکمیل میکنم. بافتم و تکمیل کردم. تو این رج آخر من 72 تا پایه دارم. چون این قسمت روی سر قراره باشه حتما اندازه بزنید که بین 16.5 تا 17 سانت باشه. کار من حدوداً 16.5 سانته که مناسبه. اگر از این بیشتر باشه کلاهتون ایستایی خوبی نداره و برای سرتون گشاد میشه. خب از اینجا به بعد من میخوام شروع کنم به بافت دیواره کلاه. حدوداً بین 9 تا 10 سانت ببافین و بعد اندازه بزنید بدون افزایش تمام این 72 تا پایه رو تک ببافین تا کلاهتون حالت استوانه‌ای بشه و به اصطلاح دیواره داشته باشه. دیواره کلاه من تکمیل شد. باید حتما بافتتون تمیز و مرتب و یک دست باشه تا ایستایی تمیزی داشته باشه. بازم تاکید میکنم همونطور که اول آموزش بهتون گفتم اینکه دستتون رو یه مقدار سفت بگیرید و داخل خود کلاهتونم به اندازه بیرونش تمیزیش خیلی مهمه. خب من از جایی که مارکر زدم میخوام براتون سانت بزنم که شما ببینید که من حدوداً چند سانتی متر بافتم. از جایی که من مارکر زدم یا علامت زدم تا لبه دیواره کلاه حدوداً من میشه گفت 9 سانت بافتم. بین 9 تا 10 سانت اوکی هستش و میتونید شما ببافید. من مارکر رو جدا میکنم و برای شروع این رجم از زیر زنجیره اول 2 تا پایه کوتاه می بافم. اینجا هم حتما شما باید از مارکر استفاده کنین چون بازم اینجا اتصال نداریم و امکان اشتباه تو این قسمت بالاست. اولین پایه رو زدم، مارکرش رو میزنم و بعد کنارش دوباره یک دونه پایه کوتاه می بافم. بعد از اینکه 2 تا پایه کوتاه هم رو بافتم شروع می کنم به بافت 3 تا پایه کوتاه دیگه. سومی رو که بافتم آخری رو 2 تا پایه کوتاه میزنم. بافتم و به همین شکل تا جایی که مارکر زدم ادامه میدم. برای بافت این کلاه من احتیاج به پاپیون دارم. میخوام پاپیون داشته باشم. از جایی که مارکر زدم مارکر رو باز میکنم و یک دونه پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه اولین پایه کوتاه هم رو بافتم شروع میکنم به بافت 56 تا زنجیره. بازم مارکرتون رو بزنید که اشتباه نکنید. نکته مهمی که هستش سعی کنید زنجیرهاتون رو صفر نبافین چون ما قرار روی این زنجیره ها دوباره پای کوتاه ببافیم. اگر زنجیرهاتون صفر باشه توی رج بعدی به مشکل میخورین و نمیتونید این زنجیره ها رو ببافید. زنجیره ها رو تکمیل میکنم.
بافت زنجیره های من تکمیل شد. مراقب باشید که زنجیره هاتون پیچ نخوره. بعد از اینکه زنجیره هامو زدم، اولین زنجیره‌ای که مال دیواره کلاه هستش رو قلابو وارد میکنم و یک دونه پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه پایه کوتاهمو بافتم، تا جایی که دوباره میرسم به مارکر، تمامی پایه ها رو یک دونه پایه کوتاه میبافم و دیگه افزایش نمیدم. من بافتم و تکمیل کردم. رسیدم به جایی که قرار زنجیرها رو ببافم. گفتم که بهتون نشون بدم که ببینید چطوریه. قلاب رو دقیقاً از وسط زنجیره وارد میکنم و پایه کوتاه میزنم. دوباره قلاب دقیقاً از وسط، یعنی 2 نخ قلاب وارد میشه و پایه کوتاه تکمیل میشه. این کار رو تا انتها ادامه میدم. خب دوستان، بافت زنجیره من تموم شد. بافتم تکمیل شد. دوباره رسیدم به قسمتی که مارکر زدم. تمام زنجیره ها باید یک دست و یک اندازه بافته بشه و بازم میگم دقت کنید که این قسمت پاپیونتون حالت پیچدار نشه. میخوام قسمت بعدی رو شروع کنم. از جایی که مارکر زدم قلابو وارد میکنم. بعد از اینکه پای کوتاهمو زدم دوباره همونجا مارکر میزنم تا انتها و ابتدای رجم مشخص باشه. اول با 2 پایه کوتاه شروع میکنم. 2 پایه کوتاه من کنار هم دیگه است و بعدش 4 پایه کوتاه تکی میزنم. بعد از اینکه 4 پایه کوتاه تکی زدم دوباره 2 پایه کوتاه جفتی کنار هم دیگه میزنم. این کار تا انتها ادامه میدم. نکته مهمی که هستش اینه که قسمت پاپیونتونم باید به همون اندازه پایه افزایش بدید. خب من تا اینجا بافتم و تکمیل کردم. قسمت زنجیره ها من پایه اضافه کردم چون این قسمت هم جزو بافت حساب میشه. حالا باید 3 رج بدون افزایش بافتمون رو تکمیل کنیم. بافتمون رو ادامه میدیم. من 3 رج بدون افزایش ادامه دادم. بافتم و تکمیل کردم. تا اینجای کار بافتم به این حالت در اومد. دوباره مارکر میزنم و الان میخوام شروع کنم به بافت قسمت بعدی کلاه. اولین زنجیره رو من 2 پایه کوتاه میزنم و بعد 5 پایه تکی میبافم. 1 2 3 4 و 5. آخرین زنجیره رو هم تو این پترن 2 پایه کوتاه کنار هم میبافم.
این پترن رو من تا جایی که مارکر زدم ادامه میدم. من بافتم رو تکمیل میکنم، پایه هامو افزایش میدم و کار رو بهتون نشون میدم. من بافتم رو تکمیل کردم. دیگه از الان به بعد نمیخوام افزایش بدم. حدوداً برای ادامه کار من 5 رج بدون افزایش میبافم. شما میتونید تا 8 رجم ببافید. اما به نظر من 5 رج دیگه کافیه. این کار رو انجام میدیم تا کلاهمون لبش بلندتر بشه و شکل نهاییش بهتر دیده بشه. بافتم رو تکمیل میکنم، تا 5 رج بدون افزایش میبافم. خب دوستان، من بافتم رو تکمیل کردم، 5 رج بدون افزایش بافتم. شکل نهایی کلاه ما به این صورت در میاد. از جایی که مارکر زدم میشمارم 1 2 3 4 5. 5 رج بدون افزایش کلاهمو بافتم. داخل کارم به همین صورت هستش. برای قسمت آخر شما میتونید کار رو دورگیری کنید یا میتونید بدون دورگیری بذارید که اگر کار رو دورگیری کنید قطعاً لبه های کلاهتون قشنگتر و شیکتر وای میسته. برای این کار من از شلال یا بافت نامرئی استفاده میکنم. اولین قسمت رو من مارکر میزنم، قلاب رو وارد زنجیره میکنم، نخ میگیرم و از حلقه قبلی رد میکنم. حتما شما هم حلقه اولتون رو علامت بزنید که بدونید انتهای کارتون و ابتدای کارتون کجا هستش، چون بعداً برای اتصال این قسمت رو ما لازم داریم. تمامی زنجیره ها، حتی قسمتی که حالت پاپیون میخوایم بهش بدیم، اونجا هم ما باید شلال یا بافت نامرئیمون رو بزنیم. قلاب وارد میشه، نخ میگیرم و از زنجیره قبلی رد میکنم. این کار تا انتها من ادامه میدم. من دورگیری کلاهم رو انجام دادم. همینطور که میبینید بافت من تکمیل شده. دیگه به آخره بافت کلاهمون رسیدیم. نخ و کات کردم و الان من میخوام کارم رو کور کنم. از آخرین شلالی که زدین 1 خونه باید اضافه بیاد. نخ رو از داخل زنجیره بیرون میکشم و به شکل توی ویدیو قلاب و وارد اولین زنجیره‌ای که بافتم میکنم. این کار رو اگر بخواید میتونید با قلاب کوچیک‌ترم انجام بدید. قلاب و وارد زنجیره میکنم و زنجیره قبلیش دقیقاً وسط زنجیره نخ میگیرم و بعد از داخل کار اونو پنهان میکنم. برای قسمت اتصال پاپیون ما باید 12 تا زنجیره بزنیم. نخو میندازم روی قلاب و یه حلقه ایجاد میکنم و شروع میکنم به بافت 12 تا زنجیره. اینجا هم خیلی مهمه، اگر زنجیرهاتون خیلی سفت ببافید نمیتونید برای رجای بعدی قلاب رو داخلش وارد کنید. پس زنجیرهاتون خیلی معمولی ببافید. 12 تا زنجیرم رو تکمیل میکنم. بافتم رو برمیگردونم. از حلقه دومی قلاب وارد میشه و داخل هر کدوم از گره ها 1 دونه پایه کوتاه میزنم. 11 تا پایه کوتاه میبافم.
بافتم تکمیل شد. یک دونه زنجیره میزنم، بافتو میچرخونم و از زیر زنجیره یک دونه پای کوتاه میزنم. برای این قسمت ما فقط 3 رج احتیاج داریم که ببافیم. این بافت رو تا انتها تکمیل میکنم. برای رج بعدی به انتهای بافت که رسیدم دوباره یک دونه زنجیره میزنم و به همین شکل بافتم رو تکمیل میکنم. از سوزن پلاستیکی استفاده میکنم برای دوختن کار. انتهای بافتتون یه مقدار نخ اضافه بذارین و مثل من با دستتون به قسمت نواری پاپیونتون حالت بدید. 2 تا قسمت رو من میگیرم به دستم و اونا رو محکم فشار میدم قسمت بالاییشو تا یک حالت خط بیفته. حتما دقت کنید که قسمت خط وسط کارتون باشه. با دستتون حتما نوار مرتب کنید که پاپیونتون زیبا باشه. برای اینکه پاپیونتون زیبا بشه و ایستایی خوبی داشته باشه میتونید از سوزنچه استفاده کنید و 2 تا قسمت بالایی پاپیونتون رو به کلاهتون فعلا فیکس کنید که تکون نخوره. مثل من لبه بالایی نوارتون رو به سمت داخل فشار بدین. قسمت وسط رو بیارید بالا که حالت شکم ایجاد بشه و دوباره قسمت سوم رو به سمت بالا بیارید. بافتی که خودتون زدین رو به این صورت روی پاپیون بذارید و اونو بدوزید. حتما دقت کنید که قسمت داخلی کلاهتون که این ناحیه میشم حتما دوخته بشه. خیلی مهمه که اینجا اتصال داشته باشه تا پاپیونتون باز نشه. من این قسمت رو دوختم. کار من به این شکل در اومد. بافت کلاه من تموم شد. به نظرم یکی از شیک‌ترین مدل کلاه هاست، در اینه که خیلی کلاسیکه. این پاپیونی که داره اونو خیلی جذاب و خاصش کرده. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشین. منتظر عکس کارهای خوشگلتون با آدرس اینستاگرامم که این پایین میذارم هستم.